توی این ویدیو میخوایم یاد بگیریم چطور بدون محدودیت از انیتن استفاده بکنیم و البته انیتن روی اینترنت و نه سیستم شخصی. همونطور که میدونید اگر که توی سایت انیتن ثبت نام بکنید 14 روز ترایال دارید و بعد از این 14 روز دسترسیتون به اون فضای ابری که بهتون میده قطع میشه. بنابراین توی این ویدیو یاد میگیریم که چطور یه انیتن توی اینترنت داشته باشیم، ورکفلومون رو بذاریم اونجا اکتیو باشه و ازش استفاده بکنیم. آخر ویدیو هم این نکته رو مرور میکنیم که چطور انیتنمون رو آپدیت نگه داریم و همچنین مدت زمان بیشتری رو بتونیم انیتن رو حالا روی اینترنت داشته باشیم. I need to not pick up my phone. I'll go straight to airplane mode. Find something to do. I know I can be a little bit cold, but my third eye is going blind. I'm on a line with my body and mind. It's playing tricks. I say I'm fine, but really it's hurting me deep inside. Cause I've been dreaming about you. Ooh, I've been wishing I was next to you. Oh, I've been dreaming of us. Oh, I've been thinking that this is not a need or a must. خب سرویسی که میخوایم ازش استفاده بکنیم اسمش هست کلاود، یعنی cloud.cloud رو که بزنید میری توی سایت مربوطه. کلاود به معنی پنجه یا پنجه و کلود هم که میشه ابر. توی این سایت که اومدید توی نوبار این بالا روی ران کلیک میکنید، وارد این صفحه جدید میشید و کافی بزنید روی get started. من از قبل اکانت ساختم، به هر دو شیوه ممکن اکانت رو ساختم و البته سخت هم نیست اکانت ساختن توی این کلاود. یا میتونید با اکانت گوگلتون یا همون جیمیلتون اکانت رو بسازید، یعنی کلیک میکنید، بعد از اون میگه یه منطقه رو انتخاب بکن، واقعا تفاوتی نداره، منطقه رو انتخاب میکنید و بعد وارد داشبورد میشید. داشبوردش همینه که اینجا سمت راست سلام میبینید، همون چند ثانیه پیش هم دیدید، چند دقیقه دیگه هم میبینید. باز مسیر دیگهش هم اینه که از اکانت گیت هابتون استفاده بکنید. اگر اکانت گیت هاب ندارید توصیه میکنم برای استفاده از این سرویس حتما اکانت گیت هاب رو بسازید. ساخت اکانت گیت هاب هم کاری نداره، با همون جیمیلی که دارید صرفا ساین اپ میزنید و بعد هم جیمیل رو انتخاب میکنید و ساخته میشه. حالا چرا میگم حتما گیت هاب رو بسازید؟ به خاطر اینکه شما وقتی توی این سایت اکانت میسازید و یه سرویسی رو میگیرید، یه سرویس رو به امور رایگان به صورت رایگان به شما میده، $5 گیفت بهتون میده و بر اساس اون تنظیمات سرویسی که میخواید استفاده بکنید روزانه از گیفتتون کم میکنه. حالا اگر که اکانت گیتابی داشته باشید که عمرش بیشتر از 180 روز باشه، هر ماه به شما $5 گیفت کارت میده و حالا امکانات دیگه هم داره که آخر ویدیو بهتون توضیح میدم که چطور اون $5 گیفت رو حتی اگر اکانت 180 روزه یه گیتاب ندارید رو اون $5 رو مدیریت بکنید. ولی توصیه اکیدم اینه که همین الان اکانت گیتاب رو بسازید و با گیتاب وارد cloud.cloud بشید. خب ما الان میخوایم با اکانت گیتابمون لاگین بکنیم. واقعا ساخت و لاگین کردن با گیتاب یا گوگل هیچ تفاوتی نداره، هیچ مسیر پیچیده‌ای هم نداره، صرفا کلیکه. بنابراین من از این مرحله گذر میکنم. این داشبوردیه که شما توی cloud.cloud دارید. بالانس من رو اینجا نشون میده، یعنی اون کردیتی که دارم رو نشون میده. اینجا 4.97 $5 میده. من چون این دیشب ساختم و یکم باش کار کردم، حالا 3 سنت کم کرده. توی این فضا شما به گزینه‌های مختلفی دسترسی دارید که هر کدوم رو جلوتر توضیح میدم. این قسمت سمت چپ یه جورایی شورتکات هاییه که شما توی داشبورد دارید. این همین دف باکسیه که اینجا هست، فعلا بهش احتیاج نداریم. این اپ لانچ پده که حالا بهتون میگم چه استفاده‌ای داره و مهمتر از همه این اپ استوری که الان میایم سراغش. قبل از اینکه ادامه بدیم من این رو هم به شما نشون بدم که توی قسمت پلن که بیایید دقیقاً بهتون نشون میده که چقدر از اعتبار اون گیفتتون مونده
و همچنین اگر برید توی خود این اکانت ستینگ میتونید گیت هاب و جیمیلتون رو جفتش رو فعال بکنید و حتی اطلاعاتتون رو هم اینجا پر بکنید و باز هم توصیه میکنم گیت هاب رو حتما بسازید اکانتش رو و با اون لاگین بکنید. خب میریم سراغ مرحله اصلی کار، یعنی بالا بردن N8N توی cloud.cloud. یه اپ استور داره که اینجا تمام اپ هایی که حالا نه تمام اپ هایی که ما میخوایم، اپ های زیادی رو اینجا داره که همونطور که میبینید N8N گزینه دومش هم هست، به خاطر اینکه خب خیلی هم درخواست داشته احتمالاً و صرفا توی این صفحه کافیه یک بار روی N8N کلیک بکنید، بعد یه صفحه اوورویو براتون میاره، میتونید بخونید اگر دوست داشتید. اگر هم نه این بالا سمت راست دیپلوی اپ رو بزنید عملا N8N رو نصب میکنه. اینجا هم بهتون گفته که 14 سنت روزانه به ازای نصب این اپ روی این فضای ابری که من بهت دادم از اون کردیتت کم میشه، که آخر ویدیو گفتم در مورد این صحبت میکنیم چطور اینها رو مدیریت بکنیم. الان 7 سنت برای سی پی یو داره میره، 7 سنت هم برای مموری. خب من دیپلوی اپ رو میزنم، اینجا رو هم کانفرم میکنم. دیپلویمنت ساکسسفول بود و عملا N8N نصب شد. اینجا یه حالت ویتینگ میبینید، عموما زیاد طول نمیکشه ولی اگر بس شانس باشید ممکنه خیلی طول بکشه، یعنی بسته به اون دیتا سنتری که بهش وصل شدید ممکنه این خیلی طول بکشه و تا به این مرحله رانینگ برسه یکم وقتتون تلف بشه. خب ما N8N رو نصب کردیم، حالت رانینگ هم هست. البته فکر نکنم به این سرعت اومده باشه بالا. چک میکنیم. دیدید من دکمه دیتیلز رو زدم، ببخشید خیلی سریع اومدم یه بار دیگه برگردم. اینجا بودیم، دیتیلز رو عملا روش کلیک کردم، اومدیم توی این فضا اوورویو یا اون سرویسی که داریم رو داره نشون میده. این هم الان آدرسیه که میتونیم بزنیم و بهش وصل بشیم، هم پابلیک آدرسیه که به اون میده برای N8Nمون. الان این قضیه که ثبت کردیم و توضیح دادم باید وصل شده باشه که میبینید هنوز وصل نشده. خب این حالتی که پیش میاد عملا دلیلش اینه که فکر میکنم باید اون ریژنمون عوض کنیم و 2 مرتبه بسازیم، چون هم زده حالت رانینگه و هم اویلیبله. یعنی بعید میدونم یه مشکلی توی بالا اومدن سرویس روی فضای ابریمون داشته باشه. حالا به هر حال ما میریم توی صفحه اول، یه رفرش هم اینجا بکنیم، میبینید که N8N اینجا برامون ظاهر میشه، یعنی نصب شده روی فضای ابری. ما کلیک میکنیم، خب میگه ریچبل نیست. چند تا دلیل میتونه داشته باشه. چقدر خوب شد که این توی این ویدیو اتفاق افتاد. چند تا دلیل میتونه داشته باشه. اینجا ببینید این زونی که انتخاب کردیم ممکن خیلی تاثیر گذاشته باشه روی این موضوع که این صفحه بالا نیاد. زون رو عوض بکنیم و مجدد امتحان بکنیم ببینیم درست میشه یا نه. منتها برای این کار اول بعد این N8N رو که مطمئنم هستیم دیگه ران نمیشه، بیایید توی اپ لانچ پد روی این 3 نقطه بزنید و دیلیت کنید. اینجا دیلیت انیوی رو نزنید، کانفرم رو بزنید، میاد توی این فضا و آن اینستال رو میزنید. برای اینکه ازتون کانفرم بگیره اینجا باید چیزی که گذاشته رو وارد بکنید. اشتباهی کردم، اینجا یه اچ داشت. و الان آنینستال شد و میتونم یک بار دیگه با همین زونی که انتخاب شده امتحان بکنم. من یه رفرش بکنم این صفحه رو، میتونم هم زون تغییر بدم و همین فرآیند رو برم و بسازم ببینم چی میشه. حالا من همه گزینه ها رو بررسی میکنم، به نتیجه که رسیدم ادامه ویدیو رو در خدمتتون هستم.
خب یه چند دقیقه درگیرش بودم و در نهایت درست شد و برگشتم به همون یونایتد استیتس وست، یعنی یو اس وست. در نهایت بهترین بود. یعنی سنگاپور رو امتحان کردم، ایست رو انتخاب کردم، جرمنی، ژاپن، همه رو انتخاب کردم، ولی در نهایت برگشتم به اون وسته و در دسترس بود. من یه رفرش هم بکنم، میبینید که انیتن اینجا هم میاد، کلیک روش بکنی باز میکنه و یک راست میره توی ستاپ. یعنی اینجا باید اطلاعات اکانت رو عملا بنویسید و میتونید استفاده بکنید. ایمیل رو اینجا وارد میکنیم، یه پسوردم که حالا اینجا میزنیم و وارد میشیم توی فضای انیتن، روی فضای ابری که برای شما ایجاد شده و عملا داره براتون کنترل میندازه و اون مبلغ گیفت کارت $5 هم داره کم میشه که در مورد اون آخر ویدیو صحبت میکنیم که چه کاری میتونیم براش انجام بدیم. این سوالا رو میتونید جواب ندید، یعنی همین get started رو بزنید، این هم اسکیپ بشه. یه وارنینگ مهم داریم، این گوشه سمت راست پایین، این که چیز خاصی نیست، این صرفا یه نوع آپدیت داده روی حالا ورژن جدیدش به ما اطلاع داد، ولی اینجا داره میگه که شما ورژنتون قدیمیه و همونطور که میبینید این همه ورژن اومده. جای دیگه هم که میتونید چک بکنید اینجاست که میگه 11 ورژن بیهاینده این ورژن که برای ما نصب کرده. اینو بهش میپردازیم. منتها اول بهتون نشون بدم که میتونیم تو این فضا ورک فلو بسازیم و اون ورک فلو روی اینترنت هم خواهد بود. ساده ترین ورک فلوی ممکن رو الان میسازیم، ببینیم که ران میشه، روی اکتیو هم میتونیم بذاریمش و بعد میریم سراغ آپدیت کردن انیتن و داستانهای دیگرش. خب من روی این نود اولی کلیک میکنم، اینجا میرسم چت تریگر خودش رو اینجا انتخاب میکنم. این یک اپلیکیشن تو خود انیتنه، یعنی وقتی چت میکنی، من اوپن چت رو بزنم اینجا باش چت بکنم، همینجا آتپوت رو میده خودش، یعنی انگار ران شده و میگه که خب یه پیامی از من عبور کرد و اینجا هم آتپوت رو نشون میده، یعنی در از اینپوت اون چیزی که ما بهش دادیم و خب چیزی که تحویل گرفته. اینو بیاید وصل بکنیم به یه LLM شبیه به ویدیو قبلی که یه دونه ربات تلگرامی ساختیم. اینجا هم باید API کی بگیریم، میتونیم از همون API کی استفاده بکنیم، ولی من ترجیح اینه که یه دونه جدید بسازم. اسمش رو هم میذاریم NHN Cloud و میسازیمش. این پروژکتش هم قبلی باشه، همینجا کپی میکنیم، میایم نود جدید رو باز میکنیم، Open AI سرچ میکنیم، او نه یه دونه AI ایجنت درست میکنیم. البته مموری و اینها لازم نیست بهش بدیم، ولی خب AI ایجنت رو اینجا میسازیم، یه دونه چت مدل Open AI رو انتخاب میکنیم و کردنشیال یه دونه نیو کردنشیال دقیقا مثل ویدیوی قبلی سیو میکنیم و حالا میتونیم، اینم که لازم نیست سیو بشه، حالا میتونیم با انیتن و در از طریق انیتن با چت جی پی تی چت بکنیم. میتونیم بگیم های و میبینید که داره ران میشه. چت مدل رو کال کرد و به ما جواب داد. پس شما یک فلو ساختید و عملا انیتنتون توی یک فضای ابریه و میتونید ازش روی اینترنت استفاده بکنید. قسمت بعدی میریم سراغ آپدیت کردن این انیتنی که اینجا داریم. خب برای آپدیت کردن انیتن نکته‌ای که وجود داره اینه که توی فضای کلود که هستید، بیاید توی اپ لانچ پد و اینجا روی همین سطر مربوط به نیتنی که نصب کردید کلیک میکنید، بیاید توی این فضای آورویو بهتون نشون میده. بیاید توی قسمت، یعنی توی تب Advanced Configuration
و اینجا برای این قسمت وسط environment variables روی manage کلیک میکنید، وارد یه صفحه جدید میشید. توی این صفحه جدید یه قسمت داره ایمیج که روی گزینه پابلیک هم هست. از این ایمیجی چی میفهمیم؟ میفهمیم که اوکی این فضای ابری عملا یه داکری روشه، یه داکری داره، یه فضایی داره که اون نیازمندی های اجرای N8N رو داره و برای اینکه N8N رو نصب بکنی یک ایمیجی رو پول میگیره از داکر و عملا نصب میشه روی اون فضای ابری که دارید. اسمش رو هم اینجا زده، نسخه استیبل، یعنی اسم اون ایمیجیه که توی داکر هست. ما میخوایم آخرین ورژن N8N رو نصب بکنیم، پس میریم توی سایت داکر، البته hub.docker.com رو بزنید. توی این صفحه که هستیم توی این سرچ اینجا میزنید N8N.io، یعنی آدرس سایتش رو بدون .n8n.io. اولین گزینه‌ای که میاره یه اسلش N8N داره، این رو انتخاب میکنید و یه آورویو از N8N میبینید. برید توی تب تگز، اینجا اون ایمیج هایی هست که روی داکر میتونید فراخوانی کنید و نصبش بکنید و به صورت دیفالت هم از نیوست، از جدیدترین سورت شده. بنابراین آخرین گزینه‌ای که اینجا میبینید آخرین نسخه N8N هست که حالا ایمیجش اینجا قرار گرفته شده و میشه با داکر خودتون پول بگیرید یا حالا ما جور دیگه میخوایم نصبش بکنیم. خب کاری که میکنیم ساده است. اینجا میتونید اینو کپی بکنید، پیست کنید همون قسمتی که توی کلاود داریم و این داکر پولش رو پاک بکنیم. میتونیم هم از این کار نکنیم، اسمش رو به خاطر بسپاریم، اسمش نایتلیه دیگه. من این بیار این ور و این استیبل رو پاک بکنیم و همسیم نایتلی و بعد رو دکمه آپدیت بزنیم. اون مسئله دیگه هم که بهتون گفتم این بود که اینو کپی میکنید. البته خب اینو دیگه ساده است، ببخشید اگر موضوع پیش پا افتاده ای رو دارم تکرار میکنم. این داکر پول رو حذف بکنید ازش، آپدیت رو بزنیم عملا آپدیت میشه. وقتی هم داره N8N رو آپدیت میکنه میبینید که میره روی حالت ویتینگ. باید صبر بکنید که 2 مرتبه برگرده به حالت اکتیو یا رانینگ و بعد 2 مرتبه برید و چکش بکنید. این هم که اینجا زده اویلیبل، منظور اینه که این دامنه شما رو میبره به اون فضای ابری که دارید. منظور این نیست که الان سرویس اویلیبل. الان اگر رفرش بکنید قطعا خطا میگیرید. اینم به خاطر اینه که اینجا داره کار میکنه که آپدیت رو انجام بده. منتظر میمونیم که آپدیت تکمیل بشه و 2 مرتبه N8N رو بررسی کنیم. خب بالاخره آپدیت انجام شد و 2 مرتبه برگشتیم روی رانینگ، یعنی الان در حال اجرا هست N8Nمون و همونطور که میبینید دیگه پیغام آپدیت و اینها هم نمیده. فلو اون هم سر جای خودشه و مشکلی نداره. منتها من یه نکته بگم، شما دارید از دیتا سنترهای استفاده میکنید که الان خیلی شلوغن به خاطر همین گیفته. ممکنه که شما حین آپدیت یا حین نصب ارور بگیرید، بالا نیاد. یه کم فرآیند طاقت فرسایی داره، ولی همه چیز رو پاک کنید و مجدد مسیر رو برید، یعنی چه مسیر نصب و چه مسیر آپدیت. من ها الان همین کارو کردم، یعنی هرچی صبر کردم دیدم انگار آپدیت نمیشه. خواستم یکم توی، حالا چون دسترسی ترمینال و اینها هم داره، اونجا ببینم چه خبره، که اونجا هم مرجعی نرسیدم. مثلا فهمیدم ارتباط کامل قطع شده بود. بنابراین یه N8N جدید نصب کردم و اومدم آپدیتش کردم. حالا بریم سراغ بحث جذاب موضوع، یعنی کنترل هزینه برای اینکه بیشتر بتونیم از این سرویس استفاده بکنیم. خب توی همین بخش حالا آپدیت اپلیکیشن اسمش، ولی از کجا اومدیم رو بذارید از اول بیام. توی لانچ پد، اپ لانچ پد، توی داشبورد اپ لانچ پد، روی سطر مربوط به N8N که نصب کردید کلیک میکنید و اینجا توی Advanced Configuration، تب Advanced Configuration، این قسمت Environment Variables Manage رو میزنید و میید توی این صفحه.
توی این صفحه، همون صفحه‌ای که توش آپدیت رو انجام دادیم، یه قسمتی دارید یوزج. من الان ببینید گذاشتم روی 2 کور سی پی یو و 2 گیگابایت مموری. این رو کم کنید و بذارید قبل از اینکه کم بکنم بهتون نشون بدم. الان داره میگه سی پی یو وقتی 2 کور داری استفاده میکنی 27 سنت به ازای هر روز از کردیتت کم میشه. این رو بذارید روی 2 کور، واقعا بیش از این نیاز ندارید، میشه 3 سنت. و برای مموری هم بذاریدش روی 256 فکر کنم خوب باشه. این هم هزینه‌اش میاد پایین روی 2 سنت و مجموعاً 5 سنت. و هر روز اگر 5 سنت از کردیت کم بشه حدود 100 روز دسترسی خواهید داشت. یادتون که حتما باید آپدیت رو بزنید. حالا تا این میاد آپدیت بشه نکته بگم، اگر که تو نمای اول دیدید من روی 2 کور و حالا 2 گیگ مموری بودم، به خاطر این بود که میخواستم آپدیت سریعتر انجام بشه و ویدیو رو بگیرم، ولی اون حالت دیفالتش نیم کور و 1 گیگ مموری هست. خب این یک موضوع که خیلی موضوع مهمی بود. موضوع بعدی، توی ویدیوهای بعدی من در مورد این صحبت میکنم که چطور خیلی راحت، خیلی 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 راحت انیتر رو روی سیستم شخصیتون بیارید بالا و اونجا میتونید کلی با انیتر کار بکنید، فلوهای مد نظرتون رو بسازید، تست بکنید و هر موقع آماده شد بذاریدش توی این فضا. این داره از بالانستون کم میکنه. درسته ما میخوایم اکانت گیت هاب رو بسازیم، اون ماهی $5 رو خواهیم داشت، بنابراین یک فضا توی اینترنت داریم که از انیتن میتونیم استفاده بکنیم، هزینه ای هم ندادیم. ولی به هر حال بهتر اینه که اول فلوتون رو کامل در بیارید، به خصوص اگر ابتدای مسیر هستید، و بعد از اینکه خیالتون راحت شد منتقل بکنید به این فضای ابری که اون رو هم آموزش میدم که چطور راحت منتقل بکنید. توی این فاصله اگر که این سرویستون رو راه اندازی کردید ولی فلوی توش ندارید، بهتره که روی این دکمه پاوز کلیک بکنید، تاییدش بکنید و اینطوری فضای شما رو هولد نگه میداره، هیچی از بالانستون کم نخواهد شد. و حالا اینم اینجا اشتباه نوشته 2 تا سرویس آنلاین دارم، من رفرش بکنم درست میشه. یه دونه سرویس داری که باید اینم روی هولد باشه طبیعتا، یعنی اونم باید 0 نشون بده و همونطور که میبینید وقتی میزنم روی انیتنی که اینجا توی داشبوردم دارم لود نمیشه به خاطر اینکه پازش کردم. پس مصرف منابع رو بیارید پایین، اکانت گیتاب که فراموش نشه و پازش بکنید و هر موقع که نیاز داشتید فلوتون رو خروجی بگیرید و اینجا استفاده بکنید. امیدوارم که ویدیو مفید بوده باشه. برای اینکه ویدیوی بعدی رو از دست ندید اگر دوست داشتید سابسکرایب بکنید. ویدیوی بعدی باز هم در مورد انیتن خواهد بود، راه اندازی روی سیستم شخصی و کاربردهای دیگه‌اش و طبیعتا همه چیز رو هم از پایه با هم مرور میکنید. وقتتون بخیر تا ویدیوی بعد. خدا نگهدار.